سلام و درود. فاطمه احمدی هستم با یک آموزش دیگه از سری آموزش‌های انگلیسی آسان در کنارتونم. آموزش امروز ما کتاب 12 از سری آموزش‌های کانال آپارات و یوتیوب ایزی انگلیش تیچ. اگه میخواید آموزش‌های پایه‌های دیگر رو ببینید حتما ما رو در کانال‌های آپارات و یوتیوب ایزی انگلیش تیچ دنبال کنید. بریم که با هم آموزش رو ببینیم. به نام خداوند جان خرد. بچه‌های 12 سلام. امروز با حل نمونه سوالات دیماه اومدیم از آموزشگاه مهر آموزشگاه نخبگان سرای دانش. پس بچه‌ها نمونه سوال خوبی میتونه باشه. گفتم بارها ما معمولاً پر دانلود ترین و پرتکرارترین نمونه سوالات رو حل میکنیم. خب بریم پارت 1. به توجه به تصاویر داده شده جمله مناسب برای هر تصویر رو انتخاب کن. یک جمله اضافه است. من همیشه گفتم بچه‌ها وقتی قرار جمله رو به تصویر وصل کنی یک کلمه کلیدی اگه داخلش باشه که تو بقیه کلمات نباشه راحت ترین راه برای وصل کردنش، یعنی بدون اینکه ترجمه کنم اول بهتون نشون میدم چه جوری وصل کنی، بعدن اگر وصل کردیم تموم شد ترجمهش میکنیم ببینیم درست وصل کردیم یا نه. Respecting and taking care of elderly. بفرما. یه elderly دارم اینجا یعنی چی؟ یعنی سالمندان. پس من اگه نگاه تصویر کنم میتونم بگم این امکانش هست که بی باشه. پس بی رو میذارم اینجا که بعد اگر صحیح بود تیکشو میزنم دیگه مطمئن بشم. People may boost our strength. Dad پدر. خب من یه نگاه تصویر میکنم دی احتمالاً هست چون دد داره. shouted فریاد زد. پس دقیقاً میتونم بگم دی هم پدر داره هم فریاد زدم. At me when I didn't do my homework. We should avoid the food داریم، غذا داریم، پس اینجا یه دد داشتیم یه shouted داشتیم، اینجا یه food داریم that contains a lot of fat. چربی هم زیاد داره. خب هم غذاست هم چربی. من میگم ایه. پس هیچ کدومش ببینید نه فود شاملشه نه چیزی که چربی داره. Actions speak louder than words. کلمات رو داریم. منم میتونم بگم شاید سی باشه. پس من بی رو زدم، ای رو زدم، دی هم زدم، یه سی مونده. خب دو تا جمله برام باقی مونده. Actions یعنی عمل کرد، کار. اینجا چیزی نیست ولی words لغات رو دارم. میرم سراغ بعدی. Dictionary. یه نگاه که بهش بندازم میبینم این بیشتر به دیکشنری میخوره. Dictionary entries offer some information and explanation about the word. اینجا word هم دارم. بذار خورده برمش بالاتر. خب پس دیکشنری من میتونم بگم شبیه تر سی رو میزنم. پس چیز دیگه این مشابه نداشتم که بگم به اینا میخوره. پس قطعا این چارتایی که علامت زدم درسته. حالا برم ترجمهش کنم. Respecting and taking care of elderly یعنی احترام گذاشتن و مراقبت کردن از سالمندان. elderly people انسانهای سالمند. may boost our strength. boost بچه مالی تقویت کردن، رشد دادن، بالا بردن، یعنی قدرت‌های ما رو افزایش میده، توان ما رو افزایش میده. Number 2. Dad shouted at me. پدرم سر من داد زد when I didn't do my homework. وقتی که تکالیفم رو انجام ندادم. We should avoid. ما باید اجتناب کنیم the food از غذاهایی که that contains a lot of fat. چربی زیادی داره. معمولا فست فود ها اینجورن دیگه. خب Number 4. Actions speak louder than words. این بچه یه ضرب المثل یا یک مصرع شعره یا هر چیزی توی زبان ما که میگه به عمل کار برآید، به سخندانی نیست. یعنی که تو اگه 100 جمله هم بگی راجع به یک چیزی برابری نمیکنه. من که پاش یه کاری انجام بده، یعنی به حرف زدن نیست، باید انجام داد یه کاری رو. پس کار کردن مهمه نه حرف زدن راجع به چیزی که اصلا توی اینا نبود. Dictionary entries offer some information. پس میگه کلمات ورودی دیکشنری بچه به اینا میگیم. معمولا پیشنهاد میدن یا میارن اطلاعات زیادی. some information اطلاعات و explanation توضیحات رو راجع به لغات برامون میگن. خب این از سوال 1. پس بدون ترجمه میتونستی راحت نمرش رو بگیری. با کلمات داده شده جای خالی رو پر کنید. مثل همیشه یک کلمه هم اضافه است. dedicated بچه معنی متعهده. انسانهای متعهد، انسانهایی که خودشون رو وقف کاری کردن میگیم dedicated.
found به معنی اینه که بچه ها پیدا کردن. about ببخشید shout فریاد زدن. یه مقدار بچه ها من این خطمو ضخیم‌تر کردم که اگر این موقعی کسی با رزولوشن پایین نگاه میکنه براش درست کلمات بیاد. هاگ بغل کردن. recommend پیشنهاد دادن. استندز بچه ها یعنی مخفف چیزی بودن. استند به معنی ایستادن هم هستا، ولی این استند معمولا با فور میاد، میگم استند فور. و یه راهنمایی هم اینه که اگه نقطه چینی داشتی که بعدش فور بود میتونی استند رو بذاری، مخفف چیزی بودن. اینتروداکشن هم که هم به معنی در واقع مقدم است. حالا بگیم مقدمه بهتر. خب do you know what FBI for؟ میگه میدونی FBI؟ پس این خیلی به مخفف بودن شبیه. درسته بچه ها؟ یه کلمه رو داده 3 حرفه، میگه میدونی FBI مخفف چیه؟ پس ما stands رو میذاریم اینجا. I always read من همیشه میخونم چیه of a book، چیه کتاب و before buying، قبل از خریدن یک کتاب ما معمولا چیه اون رو میخونیم؟ اون نمیتونیم که کل کتاب رو بخونیم، معمولا مقدمش رو میخونیم. پس introduction رو میخونیم. Iranians چی و and kiss when they see each other، وقتی همو میبینن همدیگر رو میبوسن و دوستان که داد نمیزنن، همدیگر رو بغل میکنن. hug. A group of گروهی از چی doctors are trying to cure him، دکترای چی دارن اون رو درمان میکنن؟ دکترهای متعهد. خب there is no need to چی؟ ما هیچ نیازی نداریم که فلان کار رو بکنیم. I can hear you well، یعنی نیازی نیست این کار رو بکنیم، من خوب میشنوم. نیازی نیست که فریاد بزنی، to shout. I can hear you well. Which book do you؟ کدوم کتاب شما for improving English، برای در واقع ارتقای انگلیسی من نمیتونیم که پیدا میکنی که recommend پیشنهاد میدی. خب این هم از این. پس کلمه found اینجا found هم بچه گذشته find میتونه باشه ها، پیدا کردن. خب کلمات و تعاریفشون را به هم وصل کنید. مثل همیشه یک کلمه اضافه. effectively به طور مؤثر. forgive بخشیدن، مثلا میگه forgive me منو ببخش. arrange در واقع میتونیم بگیم چیدن، به ترتیب چیدن. calmly به آرامی و repeatedly به طور مداوم، مکررن. خب to put things in a net وسائل رو بذاریم neat, attractive or useful order، به ترتیب مفید و جذاب و تمیزی وسایل رو قرار بدیم. میشه کدومش؟ arrange. پس به ترتیب چیدن. اینو میتونیم بگیم arrange. یا برداری A رو بذاری کنار arranged. in a quiet way به یک در واقع به طریق آرام، یواش، مشخصه دیگه. calmly. خب many times دفعات زیاد. repeatedly دیگه. in a way that is successful and achieves what you want، به طرزی که شما موفق بشی و چیزهایی که میخوای رو به دست بیاری. پس وقتی چیزی خوبه و میتونی به راحتی به دستش بیاری، به طور مؤثر کار کردی، نه به طور بخشنده. خیلی خوب. این هم از این قسمت. بچه من همیشه گفتم 70% لغته، یعنی اگه لغت ها رو حفظ نباشی شک نکن که امتحان خوبی نداری.
پس اینجوری نیست که به همین راحتی و الکی نمره بگیرید. باید بخونید، لغات رو حفظ کنید، گرامرها رو بلد باشید. ما هیچ وقت نمیگیم بدون خوندن میتونی نمره خوبی ببینی، حتی اگه 100 تا نمونه سوال ببینی، چون باید معنی ها رو بلد باشی. اگه بلد باشی بله، دیدن حل نمونه سوالات هرچه بیشتر بهتون کمک میکنه که نمره خوبی بگیرید. کلمات سمت راست را در جای خالی قرار ده و کلوکیشن مناسب بسازید. بچه کلوکیشن به معنی همنشینیه. همیشه وقتی دو تا کلمه کنار هم میشینن که همیشه هم با هم میان بهشون میگیم کلوکیشن. مثلا do the laundry، لباس شستن، همیشه لاندری با دو میاد بچه ها. یا take out the garbage، بیرون بردن زباله، این همیشه با همه، یعنی که هر جا اولی رو دیدی یا دومی رو دیدی باید بدونی که فعل چیه. حالا اینجا ما یه spare داریم، پاکت داریم، make، quick و take. meal، کدوم از اینا میل بهش میخوره، غذا بهش میخوره؟ خب معلومه quick meal. بچه ما همیشه quick meal رو داریم. درست شد؟ بس حالا من جوری بنویسم که بتونم ترجمهش کنم. quick meal. mistake با make میاد همیشه. make mistake، یعنی اینا باید حفظ کرده باشید بچه کالوکیشن ها رو. no pains، temperature بچه در واقع درجه دمای کسی رو گرفتن یا تب کسی رو گرفتن take temperature. no pain، spare no pain، spare no pain هم با همه. pocket dictionary، یعنی دیکشنری جیبی. خب بریم معنیش کنیم. spare no pain در واقع به این معنی که شما از چیزی مضایقه نکنی، از چیزی دریغ نکنی. spare no pain. pocket dictionary، دیکشنری جیبی. make a mistake، اشتباه کردن. quick meal، غذای سریع. حالا اگه این فود بود بچه‌ها میشد fast food. پس ما کویک میل داریم، فست فود داریم. نمیتونی بگی کویک فود یا فست میل. درست شد؟ پس اینا با هم کالوکیشن نیستن. تیک تمپریچر هم که یعنی در واقع تب کسی رو گرفتن، درجه دمای بدن کسی رو گرفتن. بریم سراغ جای خالی رو با or so or but and کامل کنیم. قبلا گفتیم so نتیجه گیریه. می نویسم دوباره اینا رو تو درس ها کامل درس دادم تو کتاب. اور یا حق انتخاب داریم. بات اماست، یه طرف منفیه یه بار مثبته. اندم که دو تا چیز شبیه هم رو ما به هم دیگه، یعنی دو تا مثبت دو تا منفی. خب you can buy this coat، بگم buy که یه دفعه باز نیاید توی کامنت ها بذار خانم پای نیست بایه. خب بعضی وقتا من دارم توضیح میدم یا تند یه چیزی رو میگم ممکنه یک حرف کم زیاد بشه این ور اون ور بشه که برای همه پیش میاد. خب البته خوبه، این نشون میده که خیلی با دقت دارین نگاه میکنین. مثلا you can buy this coat، میتونی این کت رو بخری. you can buy those shoes، اون کفشا رو بخری. پس ما اینجا دو تا بچه حق انتخاب داریم، پس من به راحتی اور رو میذارم، این یا اون، مثبت و منفی نیست. درست شد؟ پس یه اور میذارم. I like to driving، دوست دارم رانندگی یاد بگیرم. I don't have enough time، وقت ندارم. مثبت منفی، پس من بات رو میذارم. مثبت در منفی، ریاضی هم قاطیشه. خب پس اگر دو تا چیز مخالف هم اومد، یه بار منفی یه بار مثبت. مریم made a lot of mistakes، مریم اشتباهات زیادی رو داشت. She got very bad mark، پس نتیجتا وقتی اشتباه زیاد داشته نتیجه میگیریم که نمره بدی هم گرفته. Did you go to the cinema؟ رفتی سینما؟ Yes we enjoyed the movie، سینما که رفتیم خیلی هم خوش گذشت. پس جفتش در واقع داره یک چیز مشابه رو میگه، پس and میاد. رفتی سینما؟ بله لذت هم بردیم از فیلممون. خیلی خوب. پارت بعدی گزینه صحیح رو انتخاب کنید. Some inventions by که بچه ها میاد میدونیم که این جمله ما مجهوله. فرمول مجهول to be plus ppه. پس اگه چیزی غیر از این بود رو اول از گزینه هامون حذف میکنیم. have made این to be نداره، حذف. are made داره، was made to be گذشته است was دیگه. were making
اینجا در واقع ما to be نداشتیم، اینجا PP نداریم، پس راحت این دوتا رو حذف میکنیم بدونی که جمله رو معنی کنیم. ببین خب حالا inventions جمع some هم داریم، پس are made یا was made. was مفرد نمیشه، پس ما are made رو میذاریم. some inventions بعضی از اختراعات are made در واقع به وجود میان، ساخته میشن by ordinary people توسط مردم عادی نه دانشمندا. پس حواست باشه اگر خوب دقت کنی بدون معنی کردن میتونی جواب بدی. رو مفرد و جمعاش بچه ها، روی اس زمان حال سادهش، روی فرمولش خیلی دقت کنید، راحت میشه جواب داد. The pigeons every day are so beautiful. میگه ببخشید ما شیرازی میگیم کفتر، کبوترهایی که چی هر روز خیلی زیبا هستند. این سو نتیجه گیری نیست، این سو تشدید کننده است، خیلی زیبا هستند. حالا میخواد بگیم چی داریم؟ whom we fed that we feed them. خب میخواد بگه غذاشون میدیم. The pigeons حواستون باشه بچه اینجا ما دو نوع فرمول داریم، whom we fed that we fed them. اینجا باز ساده است یه دم آورده. توی اینجور جملات ما چون اینجا فاعل رو داریم دیگه این دم اضافه است، پس اونایی که دم داره رو راحت حذف میکنیم. پس اگه خواستی جمله رو با این کلمات whom و who و نمیدونم which و that و اینا به هم دیگه بس کنی، حواست باشه دیگه دوباره مفعول رو تکرار نمی کنی، غلطه. پس به راحتی گزینه B و D رو حذف میکنیم. حالا پیجنز انسانه یا غیر انسانه؟ خوب مشخصه غیر انسانه، پس هم اولا هم نقش مفعولی میاره، پس اشتباهه. پس ما میگیم which we feed. جواب صحیحمون هست کبوترایی رو که ما هر روز غذا میدیم خیلی خوشگلن. His grandmother needs to be cared for. نیاز هست که از مادر بزرگش مراقبت بشه. وقتی همچین سوالی داریم بچه این تک کوئسشنه، پس میریم سراغ اول جمله. His grandmother مادر بزرگش زنه میشه she. needs هم حال ساده است که دو و داز میشینه جاش does میگیره توی جواب که بخوایم بدیم. خب چون اما ایزار نیست خودشو بیاریم، نید فعل اصلیه باید حتما فعل کمکیش بیاد و این مثبت باید اونور منفی بشه، پس راحت میگیم doesn't she, does not she, doesn't he, doesn't they, doesn't she. معمولا هم مخففه میاد بچه‌ها، این طولانیه نمیاد. اول که این هیه اون زن اشتباس، این دیه اون زن اشتباس. اگه بین این دوتا میمونیم پس این که مخفف نیست حذفش مهم، تک کوئسشن ها بچه‌ها مخففن و اون یکی میمونه. خب حالا بریم سراغ قسمت Can we use the house now. ما میتونیم الان از خونه استفاده کنیم. No the rooms. نه اتاقا yet. هر جا یت رو دیدی بچه ها یت علامت حال کامله. have, has, plus, pp present perfect. خب haven't painted, hasn't been painted, weren't این به راحتی has میشه، هوا has نداره، این میمونه. حالا the rooms اتاقها، بس فعل بعد من باید جمع بیاد. haven't, hasn't, haven't هم حذف میکنم. درست شد؟ haven't painted, haven't been painted. اینجا من بچه‌ها معلوم نیست جمله، خب مجهوله، پس اگه بخوام جمله مجهول رو بیارم از haven't painted نمیارم چون present perfect ساده است. من نگاه کنم میگم اتاقها هنوز رنگ نشدن، کی رنگشون نکرده؟ الله اعلم، ما نمیدونیم. پس وقتی نمیدونیم جمله مجهوله، پس این هوا has پلاس بین پلاس پی پی فرمولمونه. از فرمول اوله که ما حدس میزدیم توی جمله قرار میگیره و حذف گزینه ها رسیدیم به تشخیص فرمول درست که present perfect مجهوله، passive present perfect. پس جواب ما میشه haven't been painted. هنوز رنگ نشدن.
گفتم این مفرد جمع بودن ها باعث حذف گزینه میشه. rooms بود hasn't حذف شد، در واقع present perfect بود weren't حذف شد چون هوا حذف باید باشه. Look, this is the book you lost yesterday. نگاه کن این کتابیه که تو دیروز گم کرده بودی. قبل نقطه چین کتاب دارم بچه، باید برای اشیا بذارم یا دت یا ویچ دیگه. دتو دارم، هم غلطه، هو غلطه، هوز غلطه، دت درسته. اگه ویچ بود ویچ رو انتخاب میکردیم به شرطی که دت نباشه چون جفتش درسته. خب هم که برای مفعولی انسانه، هو فاعلی انسانه، هوزم که مالکیت رو داره. حالا رسیدیم به اینجا به جمله سازی. خب خیلی هاتون بچه تو این جمله سازی ها مشکل دارید. لطفاً هر وقت میخواید امتحان بدید نمونه سوالا رو نگاه کنید، توضیح ها رو گوش کنید. خیلیش برمیگرده به معنی کردن. وقتی معنی کردی و رو کنار هم چیدی دیگه گراماتیکال باید چکش کنی. حالا ما اینجا یه جمله اکتیو داریم، یه معلوم داریم و یه جمله پسیو داریم، جمله مجهول داریم در واقع. خب بریم ببینیم معلوم و مجهولمون رو چطوری بسازیم. توی جملات معلوم فاعل رو میاد اول. ببینیم کدوم از اینا میتونه فاعل باشه. Persian in Tajikistan the people speak Iran and. من بر اساس چیزی که حس میکنم معنا هست، حس میکنم انسانها رو میخواد بیاره اول. خب the people آدمها، انسانها. خب چی کار میکنن؟ فعل میاد بعدش. اسپیک صحبت میکنن. بچه تاجیکستان و ایران مکانن میرن آخر معمولا. The people speak چی صحبت میکنن؟ Persian. انسانها صحبت میکنن فارسی. حالا کجا؟ اسپیک هم خط بزنیم. این حرف اضافه مکانه. ایران and تاجیکستان. تاجیکستان خودتون دیگه بنویسید. خب حالا تاجیکستان و ایران میتونه جابجا بشه. این هیچ اتفاقی به وجود نمیاره. این اکتیومون بود که فاعلمون اول بود و هیچ مشکلی برامون ایجاد نمیکرد. حالا میخوام برم پسیو براتون بنویسم. خب همینو بچه‌ها من اگه بخوام پسیوش کنم the people میشه در واقع اون فاعلم، پس اول نمیاد تو جمله مجهول. ما همیشه گفتیم مفعول میاد اول. اسپیک فعل، پرژین این آبجکتمونه، این مفعولمونه. پس من بذار رنگشو عوض کنم، یه رنگ تیره تر بیارم. خب پرژین. حالا فعلمو میخوام در واقع مجهول کنم. گفتم فرمول مجهول تو بی پلاس پی پی. تو بی بر اساس زمانمه. اسپیک حال ساده است، یا ایز میارم یا آر میارم. پرژین کلمه یکی ایز میگیره. ایز spoken پی پی اسپیک. اسپیک spoke spoken. Persian is spoken. خب in ایران اول بگیم کیا این کارو میکنن. Persian is spoken by the people. مردم کجا؟ in Iran and تاجیکستان. پس شد مجهول. این با یه علامت مجهولمونه. فارسی صحبت میشه توسط مردم ایران و تاجیکستان. بریم سراغ دوم. دوباره invented Edison the first light bulb in 87. این که مشخص ازم میره آخر ساله. بعد بین اینا هم کی انسانه کی فاعل؟ ادیسون. ادیسون چیکار کرد؟ invented اختراع کرد. فعل میاد بعد از فاعل. the first light bulb اولین لامپ و حباب در واقع چراغ و روشنایی رو این 1879 در سال 1879 کشف کرد. اختراع کرد. اختراع کرد. خب پسیوش میخوایم بکنیم. ادیسون فاعل نمیارمش. invented فعل نمیار. the first light bulb بچه هم مفعولمونه. the first light bulb. خب first light bulb مفرده. خب to be بخوام براش بیارم فعلم گذشته است، پس یا was باید بیارم یا were. was
invented. invent هم کلمه ایه که با قاعده است، فقط ed میگیره. پس the first light bulb was invented by Edison in 1879. اینم از این. خسته شدیم. جمله ایزی رو با تک کوئسشن مناسب پر کنید. خب بچه تک کوئسشن رو گفتم دوتای اول فاعل و مفعول وارونه میشن، اگه مثبت منفی میشن، اگه منفی مثبت میشن. درست شد؟ خب Sarah wasn't angry. سرا شیه، اینم منفیه، وارونه میشه، این منفیه میشه مثبت. Was she. به همین راحتی. خیلی تک کوئسشن ها بچه ها راحتی میشه راحت ازش نمره گرفت. پس این دوتا وارونه، منفی هم تبدیل میشه به مثبت. You won't tell her the truth. You خودشه، won't منفیه در واقع، مثبتش میکنیم، این مخفف will not هستا، notش هست میشه will you. خیلی راحته بچه ها. The boys have crashed the car. The boys they haven't. حواستون باشه اینجا فعل اصلی نیست، با کراشت اومده، اینجا have حالت کمکی داره، میتونم بیارمش. اگه فقط have خالی بود من باید میرفتم سراغ فعلای کمکی. بچه این با crashed اومده، ببخشید crash نیست crash. خب the boys پس they haven't they. John was پس این مثبت بود، اینجا منفی باید میشد. اینجا John he was میشه wasn't منفی میشه، پس میشه wasn't he. خیلی راحته بچه ها. واقعا تک کوئسشن گرامری که من همیشه میگم راحت ترین شاید گرامر زبان انگلیسیه. خب جای خالی را با ضمیر موصولی مناسب پر کن. who انسان نقش فاعلی داره، whom انسان نقش مفعولی داره، which اشیا. خب The new house تموم شد، خونه است قبل نقطه چین، which میارم. رودکی هیه آقاست، who live اون رودکی که زندگی میکنه. دختری که I was talking is من دارم باهاش صحبت میکنم. بچه بعد نقطه چین من دارم باهاش صحبت میکنم، پس اون دختر مفعوله، هم باید بگیره. The cookies کلوچه ها غیر انسانه، which میگیره. من حتی معنی هم نکردم، البته نیاز هست که بدونی قبل از نقطه چینت انسان اشیاء چیه. خب the new house which he bought is expensive. خونه که اون خرید گرونه. رودکی who lived in the 4th century is a famous poet. رودکی که توی قرن 4 زندگی میکرد شاعر فیمس و مشهوریه. The girl whom I was talking دختری که من باهاش صحبت میکنم یا میکردم، داشتم صحبت میکردم is our new classmate. هم کلاسی جدیدمه، جدید ماست. The cookies which you baked are really delicious. کلوچه هایی که تو پختی خیلی خوشمزن، واقعا خوشمزن. really. بریم سراغ ریدینگ. خب توی ریدینگ بچه ها گفتم میخوام یادتون بدم قبل از ترجمه جواب بدید. من اینو نمیخونم الان، میام براتون جملات رو عینش رو پیدا میکنم تو متن، شایدم پیدا نمیشه، من نمیگم 100%. هایلایتش میکنیم ببینیم چی کار میکنیم. Elders don't share their failures with us. فیلر رو پیدا میکنم. failures از اول جمله. Elders have a lot to share with us. Their life experience, their failure, their success and many more. پس elder don't share خیر، اینجا نوشته share فیلرشونو، پس این فالسه. Parents love their children unconditionally. میگردم دنبال unconditionally. unconditionally. خب از اول جمله we must love them as they love us unconditionally. یعنی والدینمون بی قید و شرط دوستمون دارن. Parents love their children unconditionally. این true شد. خیلی خوب، خیلی هم عالی. بریم یه رنگ لایت روشن پیدا کنیم. خب what does them in line 4 refers to. این دمه به چی برمیگرده گفته.
We must love them. ما باید کیا رو دوست داشته باشیم؟ کل متنمون بچه‌ها راجع به parents، راجع به والدینه. درست شد؟ پس والدین دیگه، parents مشخصه. What is the closest synonym for the word appreciate؟ حالا ما اینجا لازمه که معنی بلد باشیم. خب میخوام appreciate رو بگم. appreciate بچه‌ها یعنی قدردانی کردن، value ارزش گذاری کردن، increase افزایش دادن، love دوست داشتن، forgive بخشیدن. پس من میتونم بر اساس اطلاعات و دانش معناییم بگم value میخوره، ارزش دادن. Why should we care for elders؟ چرا ما باید با از افراد سالمند مراقبت کنیم؟ خب بریم پیدا کنیم. Care for elders. اینجاست. خب it's our duty to help them when they need us because they are not young enough. از اینجا از because چون why داریم. because they are not young enough to handle things on their own like before. پس این جوابمه. من به راحتی اینو میگم جواب 45. Who are our first teachers؟ بریم بگردیم ببینیم our first teachers کی آورده؟ کجا آورده؟ Okay. As they're our first teacher, respect and care for elders start with our parents as they are our first teacher in our life. Our parents. پس کیا هستن؟ Our parents. والدینمون. پس میشه 46. خیلی خوب. بریم متن رو ترجمه کنیم. Elders have a lot to share with us. افراد سالمند چیزهای زیادی رو دارن که با ما شیر کنن و با ما در میون بذارن. Their life experience، تجارب زندگیشون. Their failures، شکست هاشون. Their success، موفقیت هاشون. And many more. و چیزهای زیادی دیگه. بچه حواستون باشه من خیلی نمونه سوال حل کردم پارسال، امسال. اکثرشون توی امتحانا یه متن راجع به elderly میارن، یعنی سالمندان، یه متن راجع به دیکشنری. خیلی این دوتا متن رو دیدم، نمیگم 100% شاید بیاد برای شما، ولی خیلی زیاد دیدم اینو. Thus we need، بنابراین we need to care for them، ما نیاز داریم که از اونها مراقبت کنیم. Because they deserve to be cared for، چون اونا لایق مراقبت هستن. For respect and care for elders start with our parents as they are our first teacher in our life. پس میگه که همون جور که ما باید مراقبت کنیم، احترام بذاریم و مراقبت کنیم از سالمندان، از اون جای شروع میشه که والدینمون هستند، چون اونها اولین معلم های ما در زندگی هستند. میگه همون جور که ما به والدینمون احترام میذاریم، به افراد مسن باید احترام بذاریم، چون اونها اولین معلمامون هستن. خب no matter what we do in our lives، اصلا مهم نیست که ما تو زندگیمون چی کار میکنیم. Who we are، کی هستیم. And where we live، و کجا زندگی میکنیم. We must love them as they love us unconditionally. باید بهشون عشق بدیم همون جور که اونا به ما عشق میدادن و ما رو دوست داشتن بدون شرط. They feel honored when we appreciate their love. اونا حس غرور، حس در واقع تحسین و افتخار میکنن وقتی که ما appreciate، قدردانی میکنیم عشقشون رو و احترام میذاریم به اونها. So it is our duty، بنابراین این مسئولیت ماست، این وظیفه ماست to help them، که به اونها کمک کنیم when they need us، وقتی به همون نیاز دارن. because زیرا they are not young enough، اونا دیگه به اندازه کافی جوان نیستن to handle things on their own like before، که مسائلشون رو مدیریت کنن همونطوری که قبلا این کار رو انجام میدادن. پس بچه ها حواستون به افراد مسن و سالمند باشه. خب متن زیر رو بخونید و به سوالات پاسخ بدید. آخرین سوال، بریم سراغ این ببینیم میتونیم ترجمهش کنیم. One in line 2 refers to، این وانه توی خط اول به چی برمیگرد؟ A dictionary is a very important tool for anyone who is learning a new language. With a good one، ما تا اینجا بچه‌ها راجع به هیچ حرف نزدیم به جز دیکشنری. پس این وانه برمیگرده به language tool meaning dictionary. دیکشنری یعنی
فرهنگ لغت. Which one is the closest meaning to look up? look up من از دایره لغات قبلم پیدا میکنم، یعنی جستجو کردن، search for. در واقع همیشه سینونیم look up بچه ها تو ذهنتون search for داشته باشین. من بدون که گزینا رو نگاه کنم میگم listen, search for, right, figure out, search for. Dictionary offers only one meaning for a word. بگردیم دنبال meaning. آها. You can look up the meaning of a word. خب این که هیچ ربطی نداشت. For words with more than one meaning, you should choose one makes more sense in the context. خب پس ببین more than one meaning هم داریم. پس dictionary offers only one meaning اشتباهه. توی دیکشنری ما فقط یه دونه معنی نمیدیم. اگه اینو یه دیکشنری هم تو عمرتون دیده باشید میتونید ناخودآگاه جوابش بدید. An important tool for learning a language is a dictionary. بگم دنبال important tool. important tool داشتیمش. A dictionary is a very important tool for anyone who is learning a new language. پس دقیقاً جمله اولمونه. An important tool for learning a language is a dictionary. کاملاً صحیح. خب بریم سراغ معنی کردنش. A dictionary is a very important tool for anyone who is learning a new language. دیکشنری یا فرهنگ لغات یک وسیله بسیار مهمه برای هر کسی که داره زبان جدید رو یاد میگیره. With a good one، با یه دونه خوبش، یعنی یه دونه دیکشنری خوبش، you can do the following. میتونی این کارهایی رو که در ادامه اومده انجام بدی. You can look up the meaning of a word. معنای لغت رو پیدا کنید. To find a word quickly. خیلی سریع کلمه رو پیدا کنی. You need to know the alphabet perfectly. To find a word quickly, you need to know the alphabet perfectly. یعنی اگه میخوای یک کلمه رو سریع پیدا کنی باید الفبا رو کاملا بلد باشی. For words with more than one meaning، برای لغاتی که بیش از یک معنا دارن، you should choose one makes more sense in the context. پس یک کلمه ای که لغات بیشتر از یک معنا داره باید اون یکی رو انتخاب کنی که بیشتر به متنت معنی میده. مثلا ما بوک به معنی رزرو هست، به معنی کتاب هم هست. خیلی هاتون رزرو رو نشنیدین. حالا البته تو 12ام تو کتاب هست ولی اکثرا نشنیدن. پس بوک به معنی رزرو و به معنی کتاب هست. ولی وقتی من میگم I bought a book، یک کتاب خریدم، نمیتونم که بگم یه رزرو خریدم. پس نگاه میکنم ببینم کدومش بیشتر به متنم میخوره و اون رو انتخاب میکنم. این هم یه نکته آموزشی بود توی ریدینگ. خب اینجا بودیم. Checking the spelling and pronunciation are other facilities that a dictionary offers. چک کردن اسپل نوشتار، pronunciation تلفظ، یکی دیگه از مزایا و تسهیل کننده هایی هست که دیکشنری برامون به ارمغان میاره. Also to check the plural of a noun، همچنین برای چک کردن جمع اسم ها، part of a speech یعنی همون چه قسمتی از در واقع اسم فعل نون or past tense of a verb گذشتهش رو پیدا کنیم. A dictionary is helpful. پس دیکشنری خیلی هم مفید و کاربردیه. A dictionary provides readers with synonyms or antonyms. یه دیکشنری برای اون خواننده هاش مترادف ها و متضاد ها رو هم فراهم میکنه. کالوکیشن، همنشینی ها، بالاتون نمونه سوالا کالوکیشن رو کامل توضیح دادم. همنشینی ها and grammatical information و اطلاعات گرامری رو about a word to راجع به یک کلمه برامون فراهم میکنه. پس یه امتحان خوشگل رو بررسی کردیم. خیلی امتحان خوبی هم بود. امیدوارم موفق باشید. خوب گوش بدید. اگه هر جا مشکل دارید برگردید درس‌ها رو ببینید توی کانال و در واقع دیگه امیدوارم مشکل نداشته باشید. لغت معنی ها رو حفظ کنید. حتما گرامر رو هم بخونید. امتحان خوبی رو براتون آرزو میکنم. خدا نگهدار. اگر از آموزش ما خوشتون اومد و دوست داشتید حتما لینک کانال ما رو برای دوستاتون ارسال کنید تا اونام بتونن توی امتحانات مدارس موفق باشن. فراموش نکنید کانال‌های آپارات و یوتیوب ایزی انگلیش تیچ همیشه کنار شماست.